دل من گرفته امشب بدجور آدم و حالمو میبینن از دور بعد نگه دارم ظاهر رو با این کرد شبش میریزم زیر پتون پلکام سنگین ریه هم سیاه فکرام مغزمو میگاد بعضی وقتا که دلم میگیره مثل الان میام روی ملودی گیتار کلم خالیه ولی همش بالام دیگه حسی ندارم حتی به کارام تو این شهر انگاری غریبم فقط آرومم سر خاک مامان میشینم مست توی ماشین نمیترسم از نور آژیر میشه رد تماسم زنگام گوشیم برعکس خودم فول باتریش میشم هر سال بیشتر دبتر یه روزی نرس چشم میده سکتم چیزایی که تو پارسال میداد بهم حال الان دیگه نداره برام لذت شهر میده وای به بعد میزنم به خودم جلو آینه چک میرم تنهای بطری و بالا جای رپ میشه آیده پخش واسه من این صحنه غروره خوش اومدید به این جشن شکوه به سلامتی پاکیه دوتا پیک بزنیم قبل شروع پاکی یعنی جنگ حضور سینه تفنگ و زخم گلوله آی باز علی زد به جنون ماریان جان یه تیکه از زخم غروبه هیچ چیزش نیست ماریان توی دنیایی که عشق نیست بندرم یه درد مشکیه واسه مقروقی که بی کشتیست ماریان من یه نجات یافته از هزار این پاکی انقدر صف نداره اینا نمیدونن چی زنین میزنه یه ایستادن انقدر کف نداره خوش اومدید به جشن پاکی من این نظمتون عرض نداره ماریان من هنوزم مشکوکم به اون کسی که مصرف نداره سقوط طعم لغزش روده آبشار و خطر ماریان جان تیکه از زخم غروبه حس میکنم دریای حرفم وقتی رو برون پس فردای بدتر رفتم روی برفای جنگل دراز کشیدم چون درد داره قلبم فهمیدم من ارباب جنگم دنیا مرده مثل پسای قبلن بذار بمیرم و افسانه ترشم بذار همه بفهمم چند داره دردم من از خودم احترام میخوام هنوز دارم به اشتباه نیاز رفتار من مثل جان نیاز دنیا زشت من به بازی آشپزم با من بازی کن بدبخت با من آشتی کن در بند منم گاهی خوشخندم نباید داشتم چون توش کردم پشت کردن منو سخت کردن چون تیغ دادم هر کس امید ساختم هر کس کلی داشتم مصرف گفتی خوب شدم دوید بازم مقصد ای رفتم اما شده شیطان ای کاش جان ای باز بریز بکن عشق باز جلوم یه آلبوم پر از بچگیم و کپ سرسره شلوغ ولی آروم تو عکس دور از قانون دور از ترس پر فکرای بزرگ دنیای کوچیکم و چشمای درشت بیا و احساسم کنم قبل اینکه بشناسیم برو از من ننداز به همه بگو کج بودم کم داشتم شاید دلت بخواد من باشم دست رو شونت با تو از جاشم ولی من و این حرف رو هوا پرتی هوا سلنگی دماغ پایه میکنیم عکس تو خراب تکون بده دستتو برام برو اینجا هیچی دیدنی نیست و ریخته ویترینم زمین من پس این شیب لعنتی این پیشونی و کلی چین بی دلیل برمیام گرو چند سال شده هر شنبه هم یه جو بذار یه روز که بکگراندمون لحظه های خوب بوده عکس بگیری هر روز صبح که خواب پا میشم میغلطم گربمو میبینم میبندم موهامو میشینم باز آینه رو برعکس میگیرم یکم از عطر پیمان میزنم سایه سفید زیر چشمام میزنم اخبارو میخونم و مچاله میکنم قهوه تازه رو تو فاله میکنم گروم توی سینم میکوبه میگه یه روز دیگه است من توی سینم ساعت نمیخوام مسابقه بردن و باختن نمیخوام نفرت داره منو آرم میکنه سردی آدم و داغم میکنه این دو پای مغرور پر ادعا رو ول کنی برگر آدم میخوره دادستان شهرم خواب رئیس جمهور وقتم خواب توی خونمون زندانی تموم لباس و وقتم خواب آدم میبینی زندانی چیه نتیجه دروغ و بازی چیه تو که این همه کفتر رو ساقط کردی کوچه خفاشا واسه چیه یه روزی همه چی رو ول میکنم وسط خیابون شعر میخونم اگه کسی بهم گفت داره اشکالی میگه منم یه خطای انسانی یه روزی همه چی رو ول میکنم وسط خیابون شعر میخونم اگه کسی بهم گفت داره اشکالی میگه منم یه خطای انسانی چیه منم همون که خودت زایدی روزی سه بعد از پشت پایدی بیت المال و حیف و میل کردی پولای بیممونو پس نمیدی تاف تو این قافیه و بس که باید برا تو حیف و میل کنم بیت المال من مقدسه نه مثل تو ولنگ و باز چشاتو درشت نکن آقا ما که زورمون نمیرسه به شماها ولی به ترس از اون روزی که آخر بچت بگه کیو میگه تو این آهنگ شرمنده ال امید نیستم امید شهری بود که سوزوندنش گفتن حالیش مفید نیستم نمیارزه جون کندنش خاکی بود دوز دشی هرچی بود بوی مامان داشت بابا شکسته بودم ما شکست نخورده بود هنوز توان داشت عصر طلایی این اون نبود سختی بود نون نبود همین رو بود اونقدر که سود بده گاه مملکت شیرای پیر برگای جوون جون ارزون آرزون هرون
آینده یعنی فردا پاشی پنجره های خونه سالم باشن، شب چشای کارگر پدر با صدای آژیر پاشن، صف بربری شیر فاسد دلهوره طعم تلخ چک داداش، تخم دزدی غاز عامله از لای سفیدی های پرخاش بود ولی مزه داشت، توی کوچگی بچگی سنگ خوردن، آسمون کوتاه بود آویزون کامیونا شدن و مردن، شست پات تو فوتبال بره از اجبار عشقش چپ باشی، شب تو لباس ملوان بخوابی و صبح تو شورت آلمان پاشی، داغ خشخاشی. خب دوستان، همونطور که الان این عکسی که این بالا براتون میذارم این 117 تا یک روز و 2 ساعت دیگه هست و واقعا گان خیلی گادیه، گان خیلی خوبیه و بعد از اینکه فولش بکنم حتما فیلمشو میگیرم براتون میذارم که ببینین چجوری اتچمنت هم براش حتما میذارم و اینکه پیشنهاد میکنم فولش کنین، گان خیلی خفنیه. حالا با در روزهای بعد گان و اتچمنتشو براتون میذارم.